دستاورد و موفقیت‌های دهقانان جماعت دهات تاجیک‌آباد ناحیه وخش در آن است که توسط مهنت صافدلانه و تجربه اندوخته از زمین‌های در اختیار داشتهشان سال 2-3 حاصل می‌بردارند. هیچ خیلی که می‌بینیم حاضر کاشکا در حالت نورسیده بعدی 10-15 روز پس تیار می‌شود. نه که با اون حالت هم حاضر ممکنه که نمو اگر یک تایم را ببینیم ممکن که حاضر می‌بینیم اینا قریب که اینا چه خیلی که می‌بینه اینا یک بوتای کارتوشکای ما انا ما یک بوتای کارتوشکا را انا امی کارتوشکا را ما در زمین اینا شینوندیم یک کارتوشکا را ما 3-4 دونه میکنیم ای هر نش جدا نموده 1 متر جدا میشیم ما انا نگاه که همین نیمی از 3 یک حسی کارتوشکا در همین جا اینا 1 تا 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا 6 تا 7 دونه کارتوشکا 7 دونه کارتوشکا اگر همین 7 دونه کارتوشکای گرفتگی ما 4 دونهش اگر 1 کیلو برای شما فکر کنید چقدر میشه با این مایده این مایده اینا ما با میمونه تخم تیرامو میکنیم مایده همین تخمی میره میمونیم این با نش میزنه با ماه سنتیامبر با همین جای همین با دیوم حاصل کارتوشکا را با میشنونیم و از آن راضی و قناعتمندند که صاحب زمینند و امکانیت فعالیت آزادانه را پیدا نمودند. یعنی می توانند وابسته به اقلیم محل دلخواه زراعت را کشت نمایند و یا در این زمین ها باغ بنیاد نمایند. همین سیب داریم، زردآلو داریم، خیرما داریم. هم رزق روزی کودکامش و هم بازارنده میبریم. هر سال رها میبدن همین سیب ما را زیاده ای 50% شه ای کشور بیرون بردن. خارج کشور بردن. امسال هم همون آدم ها هستن که در تماس میگن که همون سیب که رسید اینا پیش قدمش روز زرد چیده است که خدا خواهد این را پخته سیب میگن همون قدم روزی که بشوه صادرات می‌نیم. دهقانان جماعت دهات تاجیک‌آباد در برابر بنیاد باغ و نگاهبین نهالان سیب و زردآلو، ناک و انار بین قطارها را بیکار و خالی نمانده پرورش زراعت‌های گوناگون پالزی و سبزوات را براه ماندند که امروزها نهالان نشونمای خوب دارند. پایین‌ترش با کمتر درختام یاشترن خربزه شوندم کدو شوندم برای خونه تربوز شوندم همه محصولات هم در تگش تا درختم کلون شدن استفاده میبریم. هر یک موبایل هم قطارو اینا خیلی که میبینه خول جگوری دون کردگیم اونا جگوری دون کردگیم لوبیا کردگیم نخت کرد موش کردگیم انا اینجا کارتوشکا کردگیم. باغپروران به نوهای نهالان میوه دهنده اهمیت خاصه میدهند. همین است که بهترین نوها را دسترس نموده با رعایت قاعده‌های اگروتکنیکی همساله میوه‌های خوش‌طعم و شهدبار به دست می‌آورند. ما از محترم جناب عالی پیشوای ملت بسیار خرسندیم می‌نداریم که ما را همه وقت دستگیری میکنند صادرات میکنیم بازار میبریم اگر که با اینا مثلا اینا میبینه اینا تگ چیده که میریزه ما او را جای مخصوص داریم قاق میکنیم سلیوه شفتالو زردالو این چیزا میوه خشک ما میسپاریم همین مهنت فقط مهنت. عین حال درختان سیب و زردالوی این باغات غرق حاصل است و از ثمره آن هم طلبات عائله دهقان قانع خواهد گشت و هم قسم دیگر در بازارهای کشور به فروش برآورده می شوند. البته به دست آوردن حاصل فراوان محصولات کشاورزی و میوه‌های خوش‌طعم وطنی به بهگشتن سطح زیست و زندگانی اهالی مساعدت می نماید. از این رو هر وجب زمین را که ساکنان کشور در اختیار دارند می باید عاقلانه و با ثمر استفاده برد. بهرالدین امامی‌دین فیروز قربانوف، ناحیه وخش، مخصوص برای برنامه تحلیلی خبری اطلاع.